خب بینندگان گرامی، در این برنامه با جناب دکتر شهرستانی داریم درباره اشتباهاتی که درباره موبدان و نارواهایی که تاکنون دربارشون گفته شده و بی‌انصافی‌هایی که درقشون شده صحبت می‌کنیم و اینکه ما صحبت کردیم که اصلا موبد کیست و چه نقشی در ایران داشته و چگونه این موبدان در قسمت‌های مختلف فعالیت می‌کردن و اینکه آیا اصلا در فقه حکومت داشتن، گفتیم نه، و اینکه گفتیم در سیاست دخالت مستقیمی داشتن، ما به جز کرتیر دخالت مستقیم سیاسی از هیچ موبدی در ایران ندیدیم. داشتیم درباره این می‌خوایم حالا گفتگو کنیم که آیا اشتباه رایج دیگه اینه، آیا آخوند و موبد یکی هستند یا نه؟ چون من میشنوم برخی از افراد اینو در جاهایی میگن که نه، همه اینا یکی هستن، همه اینا دکاندار دینن و به اصطلاح بعضی دیدین که میگن مثلا تاج و عمامه یکیه و آخوند و موبدم یکیه، و در حالی که چنین چیزی نیست. ما میدونیم که آیین زرتشت بر مبنای راستی و درستی و نیکویی بنا شده و بر اساس زندگی، یعنی اساسش زندگی انسان هاست و خوشبختی انسان ها، و این از آغاز با این اسلام تفاوت داره که باور داره که میگه شما کلک میزنید، الله هم کلک میزنه و الله از همه کلک بازتره. در قرآن میخونیم دیگه، میگه مکر و مکر الله، الله خیر الماکرین. در واقع تفاوت بنیادینی ما بین آخوند و موبد میبینیم به خاطر تفاوت بنیادینی که ما در باور زرتشتی و آیین‌های به اصطلاح ابراهیمی و به خصوص در آیین اسلام هم می‌بینیم. حتی دستار و عبا و پوشش دشتاش مانندی که ما می‌بینیم آخوندهای اسلامی از صحرای عربستان با خودشون آوردن، ما می‌بینیم هیچ ربط و باوری ربطی نداره در واقع به باورهای ایرانی، و در واقع همه اینها وارداتی است. همون گونه که شاهان ایرانی که تاج یا تاگ بر سر می‌ذاشتن به نشانه بزرگی، این تاج براشون مسئولیت بسیار در پی داشت و تاریخ ایران تاج رو همواره به معنای راستی و درستکاری و کسی که برای سربلندی ایران می‌کوشید می‌بینیم. مفهومش این هست در واقع، و هیچ چیزی برای منافع شخصی خود شاه نبوده. به همین روی هم شاهان دروغ نمی گفتن و نسل پس از نسل باید در چشم مردم ایران با ارج و احترام و قابل اطمینان می موندن تا فر شاهی داشته باشن و شایسته مقامشون بمونن، و وگرنه همون جوری که گفتم مجلس های مثل مهستان مثلا می تونست شاه رو به دادگاه بکشونه و حتی از شاهی هم برکنار کنه. ولی شما این رو هرگز نمیبینید در مثلا آیین اسلام. آیا هرگز کسی جرأت داشته که خلیفه های اسلامی رو به دادگاه بکشونه و از مقامشون برکنار کنه؟ تفاوت این نگاه، نگاه ایرانی است که موبد ایرانی در واقع نگهبان اون بوده، اون رواداری که ایرانیان یاد میگرفتن، دادگری، آزاداندیشی که میبینید با همه جهانی نگاه متفاوت بوده و این رو موبد داشته به مردم آموزش میداده. در واقع ما میبینیم که اصلا از بنیاد به نظر نمیرسه که موبد و آخوند اصلا هیچ شباهتی حتی به هم دیگه داشته باشن. حالا نظر جناب دکتر شهرستانی رو هم در این باره میشنویم. خواهش میکنم آقای دکتر. بانو آرتمیس گرامی، ببینید این مسائل رو باید از ریشه پی بگیریم و ببینیم که در ریشه و بنیاد این از کجا آغاز شده و چه هدفی رو دنبال میکنه. ما اگر بخوام بیایم به ریشه توجه داشته باشیم، باید بریم سراغ سخنان زرتشت. اینها در واقع تربیت شدگان آموزه های زرتشت هستن. ما در گاتها سروده 30 بنده 2 میبینیم که میگه ای مردم، بهترین سخنان را به گوش و هوش خود بشنوید و با اندیشه روشن و ژرف بینی آنها را بررسی کنید. هر مرد و زن راه نیک و بد را شخصا برگزیند. پیش از فرارسیدن روز واپسین همه به پا خیزید و در گسترش آیین راستی بکوشید. ببینید اینجا در واقع اگر بخوایم بیایم بگیم که این تفاوت، این ابتدا بگم که با ملاها در اینه که ملاها یک فرمان آسمانی رو آوردن و میگن که این فرمان اومده و شما باید این کارو بکنید. این باید در واقع
خط ملا رو و موبد رو از همدیگه جدا میکنه. شما در اینجا میبینید که موبدی که این رو آموزش یافته، موبدی که در واقع اومده خوبی ها و نیکی ها رو به دیگران آموزش بده و از اونها چیزی به جز خوبی و نیکی نخواد و حتی این خواسته رو به خودشون واگذار میکنه، خب اینجا یک مقدار خیلی زیادی فاصله بین موبد و ملا دیده میشه. البته با توجه به این سخن زرتشتی بزرگوار میتونیم بگیم که با اینکه همه فلاسفه و دانشمندان خردمندی و خردورزی زرتشت رو ستودن، ما نمیتونیم اینو بپذیریم که موبدان که دانش آموختگان مکتب خردگستر زرتشت بودن، انسانهایی باشن ستمگر و ظالم و مردم از دست اونها در واقع آزار ببینن. و این در واقع می‌بینید که تماماً کسانی که این سخنان رو گفتن خواستن یک تخلف بسیار بزرگ و اون هم ورود اعراب، ورود نامشروع اعراب به سرزمینمون رو توجیه بکنن. خواستن بگن که اگر این اعراب تونستن بیان به سرزمین ما، دلیلش این بوده که مردم از اینها آزار دیدن. آخه چطور ممکنه کسانی رو که از موبدی که در سرزمین خودش هست آزاری دیده باشه، اون آزار چشمگیر نباشه در تاریخ، ولی در مقابلش اعرابی رو که به صورت بدوی زندگی میکردن، با شمشیر به قصد غارت وارد سرزمینشون میشن، از اون موبدانی که بهشون خدمت میکردن به این غارتگرا در واقع پناه بخوان ببرن. ببینید خود همین اصل این موضوع زیر سواله که چه وقت ممکنه یه همچین اتفاقی بیافته. ما در طول تاریخ نمیتونیم ملتی رو ببینیم که کسی که غارت کرده، کسی رو که به سرزمینش تجاوز کرده، کسی رو که نمیدونم با شمشیر اومده خون ریخته تو سرزمینش، اون رو بخواد بهش پناه ببره از دست کسانی که اونها رو دعوت به نیکی ها و خوبی ها نمیدونم. آخه ما در هیچ جای کتاب زرتشت و در هیچ جای به اصطلاح مرام موبدان نداشتیم که چیز بدی رو بخوان به دیگران آموزش بدن. آیا اینها وقتی که کارشون آموزش خوبی ها بوده، آیا حاصل این کارشون هم خوبی نمیتونسته باشه؟ بدون تردید حاصل کارشون هم خوبی بوده. درست. ولی ما اینجا بگیر افرادی افتادیم که اینها میخوان در واقع با بیان اینجور مسائل، با بیان اینگونه مطالب، اون نامشروعیت خودشون رو مشروع نشون جلوه بدن. ما در واقع دچار این آدم ها هستیم. میبینید که این همین طایفه از همون 1400 سال پیش تا به همین حالا که اومدن، هیچ حاصلی جز قتل و غارت و چپاول این ملت رو نداشتن. چطور ممکنه که مردم بخوان به اینها پناه بیارن؟ این یه توهین بزرگ به نیاکان ما ایرانی ها میتونه باشه که در اون زمان توی کشورشون دانشگاه داشتن. ببینید ما نمیتونیم بیاییم بعضی از مسائل رو در تاریخ نادیده بگیریم. سرزمینی رو که در تمام دنیا هنوز نمیدونستن علم چیه و دانشگاه نداشتن، درش دانشگاه وجود داشت، اونها بیان از انسانهای فرهیخته، از انسانهایی که همه جا ازشون به عنوان دانایان یاد شده، از اونها فرار بکنن بیان بگیره یه مش آدم، خودشون رو پناهنده یک مش آدم وحشی غارتگر به اصطلاح متجاوز بکنن. اصل موضوع اینجاست که ما باید بهش توجه بکنیم. درست میفرمایید. همه این اراجیف رو به نظر من ساخت و پرداخته همین متجاوزینه که برای خوب جلوه دادن خودشون پس از چند نسل از یورش به سرزمینمون اومدن، اینها رو ساختن و تحویل مردم دادن و تا الان هم تلاش میکنن که بتونن این مطالبشون رو به کرسی بنشونن. میدونید که بسیاری از نوشته ها در کتاب اوستا شاید هیچ پیوندی نه از دور و چه از نزدیک با سخنان هشت زرتشت نداشته باشه، یا هیچ پیوندی با گاتها که سخنان خود زرتشت هست نداشته باشه. من جمله بسیاری از خرافاتی رو که اینها میارن، تمام این خرافات رو اینها بهش دامن زدن و سندسازی کردن با این خرافات که بتونن از این سندها در طول دورانی که میخوان خودشون رو به حقانیت برسونن ازش بهره برداری بکنن. و آیین و جهانبینی و هستی شناسی زرتشت رو که میبایستی در واقع جهانی میشد،
اینها تبدیل به یک دین کوچک کردن فقط با این خرافاتی که تونستن در کنار اون به وجود بیارن و به یه شکلی در واقع میشه گفتش که اون رو منجمد کردن در تاریخ امروز. و اگر تا کنون چنین کاری رو تونستن بکنن، شاید یکی از دلایلش اون فشار و تحمیل به اصطلاح زور و ضربی بوده که به مردم داشتن. اما خب امروز ما میبینیم که هم تکنولوژی به کمک مردم اومده و هم یک مقداری مردم از نظر بینش دانش پیشرفت کردن و دیگه نمیتونن بعضی از مسائل رو حتی با زور هم بپذیرن. ما اینو امروز داریم در جامعهمون به خوبی میبینیم. امروز زور در واقع سخن زور هیچ تأثیری در جامعه نداره. بنابرای گزارش تاریخ هم میتونیم بگیم که ایرانیان پیش از ظهور اسلام در دوره ساسانیان، اونها هم هیچ وقت مورد سوء استفاده های به اصطلاح مذهبی واقع نشدن که بیان این داستان ها را امروز بخوان یا بازماندگانشون بپذیرن. خب حالا من میخواستم در مورد یکی دیگه از اشتباهات رایجی که درباره موبدان گفته میشه گفتگو کنم. یکی از اشتباهات، یعنی یکی از دروغهایی که میگن، این که اردشیر بابکان یا همون کسی که ما به عنوان اردشیر بابکان امروزه میشناسیم که دودمان ساسانی رو در واقع بنیان گذاشت، میگن موبد بوده، بنابراین موبدان در سیاست دخالت کردن. این نکته رو ما باید اینجا برای برخی از بینندگانی که ممکن این موضوع رو ندونن روشن بکنیم که اردشیر بابکان در واقع از خانواده موبد ها آمد، ولی خود شخصا موبد نبود و به خاطر اینکه کسی در آتشگاه نیایش آیین مزدی اسلامی کرده، دلیل بر این نیست که وقتی میاد و ایران رو جمع و جور میکنه و از پاشیدگی دوران اشکانی نجات میده، بعد از رسیدن به شاهی مثلا موبد شاه شده یا موبدی میکرده یا چنین چیزهایی. حتی رسیدن بعد از رسیدن به شاهی نیامد و با خودش دار و دسته موبدان رو بیاره و بر کشورداری و گیتیارای ایران چیره بکنه. در واقع ما در هیچ دوره از دوران شاهنشاهی ساسانیان حکومت موبدان بر مردم یا حکومت موبدان بر ایران رو نداشتیم، با اینکه آیین غالب کشور ایران، آیین به اصطلاح همه گستره ایران بزرگ، آیین برتر به اصطلاح آیین زرتشت بود، اما ما یک امپراتوری نیرومند ساسانی داشتیم که بر مبنای اندیشه ها و باورهای خردمندانه ایرانی اداره شد. و یک دلیل دیگه این که میگن که ما میگیم که هیچ دودمان به اصطلاح موبدانی نبودن که بیان و بر ایران حکومت بکنن، به خاطر اینه که ایران، ما بارها گفتیم که دستبندی ها یا به اصطلاح طبقات اجتماعی افقی داشته، نه مودی، و دسته های گوناگون جامعه در کنار هم زندگی میکردن. مثلا ما دسته یا طبقه دبیران رو داشتیم، دسته یا طبقه دهگانان رو داشتیم، دسته نظامیان رو داشتیم یا ارتشیان رو به اصطلاح داشتیم، و این دسته ها با یکدیگه مخلوط نمی شدن. موبدان هم در دسته خودشون بودن، دسته و طبقه موبدان، و بنابراین نمی بینید هیچ وقت موبدان در دسته شاهان بودن یا موبدان در مثلا ارتشی ها قاطی شده بودن، موبدان مثلا با پیشوران قاطی می شدن. نه، هر کس دسته خودش رو داشته و بنابراین هم می بینید که مسئولیت های خودش رو در طبقه خودش انجام میداده. بهتون گفتیم که موبدان به خاطر اینکه همه دانشمند و خردپیشه و دانش‌اندوز بودن و هر کدوم تخصص خودشون رو داشتن، در یک حرفه هر کدوم برای خودشون تخصصی داشتن و به نظر می‌رسیده که دسته موبدان هم همون کارهایی که تو اکنون براتون گفتیم رو انجام میدادن. و حتی
خطهای این دسته ها جدا بوده. این خیلی نکته مهمیه. دبیره های خطوط جدا بوده. مثلا ما بیزشک دبیره داشتیم، دبیرهی که پزشکان با اون می نوشتن، یا دین دبیره داشتیم، دبیرهی که موبدان با اون می نوشتن، خطی که موبدان می نوشتن با اون، و همچنین دبیرهی داشتیم به نام همگ دبیره یا خط همگانی دبیرهی که همگان با اون می نوشتن. بنابراین نمی بینیم که دبیره قالب یا رسمی کشور مثلا دین دبیره بوده باشه. بنابراین شما متوجه بشین از اینجا که مثلا موبدان بودن که دسته قالب کشور رو تشکیل میدادن و همه چیز رو داشتن کنترل میکردن. در واقع ما در دوران ساسانیان با اینکه آیین رسمی کشور ما آیین زرتشت بود، یک کشور دانشپژوه و فروزانفری بود ایران، و به اندازه دانش ارج نهاده میشده، همونجوری که آقای دکتر شهرستانی گفتن، گندیشاپور، دانشگاه بزرگ گندیشاپور بنیان گذاشته میشه که در گندیشاپور یونانیانی که پس از بسته شدن آکادمیا در یونان به سوی ایران میان، خواستگاه دانش، اندیشه و فلسفه همه جهان میشه این گندیشاپور. همونجوری که دکتر شهرستانی اشاره کردن، این دانشگاه دانشگاهی است که میبینید که انوشیروان در این دانشگاه، انوشیروان بزرگ در این دانشگاه هم استاد بود، هم پژوهشگر بود، هم دانشجو بود. در واقع میبینید کشوری که پایش بر مبنای دانش و خرد بنا میشده، موبدش هم دانشور و دانش آموز و دانشمند و دانش پژوه بوده، کشوری نیست که شما بتونید موبدش رو با ملایی که به شما ترویج خرافه و دروغ و ناراستی و دروغ و بسیاری از خلافهایی که شما دارید میبینید رو بر منبرها، به اصطلاح حرفهای بی سر و تهی که به شما تحویل میدن، بی ربط و بی اساس و بدون پایه دانشی و کاملا خرافی و شاید اصلا خنده‌داری که شما تحویل میگیرید، ازشون هیچ وقت نمیتونید مقایسه کنید با موبد خردمند. در دوران ساسانیان که تازه ما آیین زرتشت، آیین برتر و قالب کشور هم بود، آیین به اصطلاح همگانی کشور بود، در کوی و برزنهای ایران خونیاگران خونیا مینواختن و مردم به شادی زندگی میکردن. تازه پس از شکست خوردن ما از تازیان و پس از این که میبینید که همه کتاب ها رو سوزوندن و اسناد ایران رو آتش زدن، همین موبدان بودن که بازمانده های دانش و کتاب ها و نسخ های ایران رو، فرهنگ و تاریخ ایران رو گردآوری کردن و به هند و به اروپا بردن و حتی مبنای دانش غرب کردن. بنابراین میبینیم که پارسیان هم در پارسیان هندوستان چگونه بنیادهای پزشکی و مهندسی و سایر دانش‌ها رو در هندوستان به دست گرفتن و زبان دانشگاهی و دیوانی و اداری هندوستان تا پیش از ورود استعمارگران انگلستان به هند زبان فارسی بود که بعداً اونها اومدن اون فارسی رو تغییر دادن به انگلیسی. و همچنین هم که می‌بینید که این دانش‌هایی که از ایران پس از یورش تازیان به غرب برده شد، باز هم پایه و مبنای دانش جهان گردید و متأسفانه می‌بینید که دست‌های سیاسی یا دستای استعماری این دانش ایرانی رو که پس از اسلام ناچار به خاطر از بین بردن زبان پهلوی در ایران، نویسنده های ایرانی آغاز کردن اینها رو به زبان عربی نوشتن برای که از بین نره، به عنوان دانش اسلامی همه جا تبلیغ میکنن و نه دانش ایرانی، در حالی که اینها رو موبدان گردآوری کردن، موبدان نگهبانی کردن و حق بسیار بزرگی این موبدان ایرانی هم در نگهداری آیین و فرهنگ ایران، هم در نگهداری دانش ایران، هم در نگهداری اندیشه های ایرانی و هم در نگهداری آنچه که از هویت ایرانی ما باقی موند به عهده داشتن، و ما باید تا هر آنچه که ایران و ایرانی باقی است ارج و بزرگی برای این موبدان قائل باشیم و احترام اونها رو نگه داریم و از اونها به نیکی و به شادی یاد بکنیم و امیدواریم که فروهر در گذشته این موبدان همواره در پناه اهورامزدا در روشنایی جاودانه باقی بمونه و چراغ راه آیندگان ایران، فرزندان ایران زمین هم بشه. جناب آقای دکتر شهرستانی، اگر نکته‌ای در اینجا می‌خواید اضافه کنیم به این جستار موبدان، اضافه بکنید تا ما بتونیم برنامه رو ببندیم.
به راستی شما جان سخن رو فرمودید، یعنی من فکر میکنم دیگه جایی برای اینکه بخوام از اونها تعریفی داشته باشیم نیست، اما من فکر میکنم که یک مطلب رو اگر نگیم اون حق رو ادا نکردیم در واقع. ببینید چه کسانی دارن به این مسائل اعتراض میکنن؟ کسانی که از بعد به پیدایششون آیه‌ای داشتن و نرید و انم الذین یستضعف فی الارض و نجعلهم ائمه و نجعلهم الوارثین، یعنی اینا خودشون رو در واقع وارث زمین میدونن، همین پاپتی هایی که اومدن، و خودشون رو حکمران و حاکمان زمین میدونن. اینها امروز دارن اعتراض میکنن. اینها اگر میان میگن حکومت فلان کس حکومت داشت، موبد بود و اومد حکومت رو گرفت، میخوان در واقع راهی برای به حکومت رسیدن خودشون پیدا بکنن. معنیش این نیست که اون حاکم اگر موبد بود و اومد حاکم شد که چنین چیزی نیست، موبد زاده بود، ولی در این حال میخوان برای خودشون راه باز بکنن. یا مثلا فرض بفرمایید که وقتی که میان اشاره میکنن به مسائل آینی و مذهبی و میخوان بگن که اینها این کار کردن اون کار کردن مردم رو آزردن، من که براتون عرض کردم خود گاتها سخن زرتشت فرمایش چیز دیگه است که شما آزادانه میتونید دایتون انتخاب بکنید. کی میاد در مقابل این ایستاده میکنه ایستادگی میکنه؟ همون کسی که در واقع بر اساس آیه و من یبتغ اسلام و من یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منهم میخواد بگه که بجز اسلام هیچ دین دیگه ای رو از شما نمیپذیریم. خب این برای که بتونه این رو به یه شکلی کارسازی بکنه و بتونه در واقع در باور مردم بنشونه، مجبور بیاد داستانهایی رو به بافه سرهم بکنه که بتونه آیین پیش از خودش رو که در این سرزمین وجود داشته رو به یه شکلی به نابودی بکشونه تا بتونه خودش رو جایگزین بکنه. ما نباید فریب اینو بخوریم. من از همه کسانی که این گونه مسائل رو میشنوند و با این گونه افراد مواجه میشن، خواهشم اینه که اول برن به این موضوع بیاندیشن که چه کسانی این مسائل رو مطرح میکنن و این کسانی که این مسائل رو مطرح میکنن چه سودهایی براشون ممکنه وجود داشته باشه. این مطلبی بود که من باید یادآوری میکردم. خیلی ازتون سپاسگزارم قربان، خیلی لطف کردین که وقتتون رو در اختیار این برنامه گذاشتید و امیدواریم که در برنامه‌های آینده هم از گفتگوهای شما استفاده کنیم. من که خودم شخصا همیشه خیلی از گفتگو با شما لذت میبرم. تا برنامه آینده، شما و همه بینندگان این برنامه رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.